دخترک زیبامه چالو و شریفمو عزیزم میمیرم برات نوروز جگاب نه جگاب نه شاید که بای که هر نفری که سلام بکنم. سلام علیکم سلام چخیری سلام how are you؟ خوبی پروتو چه برای یاد نکردی دیگه نمیایی ها میام چه چکن بیا من کرتای هر وقت چکن خواستی بیا داره خواهر شرکمو مطمئن خوشه جانی عزیز بای بای باور نکنی یک مهارتی داری یک هنری خوبی داری که من اگر یاد داشته باشی من از سینی یا که 14 سالگی یا که از 12 سالگی 13 از سینی 13 سالگی من مفتونی هنری من بودی نه بله بله من در اگر نگفته نماند سرودی که ما در قراری دل درگاهی بختی من اون هم پیراهن یک بله چند روز پیش همون ویدیوش برام آمده بود من نگاه کردم گفتم همین لباس و من شناس فکر کردم گفتم که همون کلکسیای اولین برآوردگی خدمه بله ها من از 13 سالگی است که پیراهنای خودتم میپوشم و ما فکر میکنیم که مثل یک فرزند پدر هستیم مثل یک فرزند مادر هستیم چقدر که دوستی که ما صمیمی است که به خاطر آنه که تو اون وقتی که خورشید ستارف نبودی اون وقتی که من فرزانه خورشید نبودم ما با هم دیگر دوستی داشتیم اگر نه خاطرش شما نه هم فرزانه خورشید بودید من هم خورشید ستارو بودیم برای که در پاسپورت و همون متریسکامو نویستگی شدگی بود که همین راست خیلی راست آدم راست هست ولی که یک خودمون سال معرفی نکرده بودیم به خاطر که مهنت را در اون سالایی که 2000 بود 99 بود مهنت را نشان دادن زیاد مشکل بود مهنت را به زیاد خاطر که مشکل بود به نشان خاطر داد. که بله اینترنت نبود بله اینستاگرام و این چیزا نشد از یک دوری شده است که یک نفر دو مرتبه یک کالای فسان میپوشه یا که یک میکاپ خوب میکنه در اینستاگرام و در اینترنت و در کل مردم شناخته میشونه ما چقدر آه. زحمت میکشیدیم ما چقدر مهنت میکردیم که یک نفر به در تلفنم زنگ شد بیرون از دوشنبه من فکر میکنم برای این نایا و با اونجا ما را بشناسنه خورشید جان ما برای چقدر کوشش ها میکردیم آذر برای مردم پرابلم نیست آذر با من نیستم فکر میکنم که میگم خدایا این اگر اینستاگرام و این اینترنت اگر از بین برود این مردم به چی رقم خود را معرفی میکنند من فرزانه درست کردید و شما از یک عائله صنعتگر هستید در درون سرود و موسیقی و بویه رسیدید و استعدادی که مثلا بانوی هنر سریا قاسم و با تمام هستیش به شما و به خواهر بزرگ شما داده است و تربیت کرده است فکر میکنم که شما نیز معرفگری یک کشور هستید و صدایتون خسته نباشد نوروزتون مبارک باشد بگذار در عائله شما همیشه تنجی آرامی باشد و برای شما و فرزندانتان و مادری بزرگتان دعاگوی آن هستم که همیشه صحت و سربلند باشند و نوروزی همه شما خجسته پای باد. تشکر و خورشید جان من مهنت تو رو تا جان در بدن دارم قدر میکنم به خاطر که مهنت تو ناتکرار سلامت است باشید. مهنت تو سلامت ناتکرار باشید است و آن خیلی که
تو در تمام دولت لباس خود رو پیشنهاد میکنی یا که لباس خود رو در تمام دولت نشان میدی به خاطر تاجیک گفته خیلی که به مثلی که از من است. من وقتی که در کدام دولتی که میروم جایزه میگیرم، آن چیزی که میگیرم من از آن فخر نمیکنم که فرزانه خورشید میگویم. من از آن فخر میکنم که در اول نام من تاجیکستان میگوین، فرزانه خورشید میگوین. من از نام خودم نه، من از نامی که نام تاجیکستان هم میگیرن من از اون فخر میکنم که من تاجیکم و تاج بر سر دارم. من این را قائل هستم که تو هم برای به خاطر آنی که نام تاجیک را برداشتن و تاجیک را لباسش را مدنیتش را نشان دادن، برای او بسیار کوشش میکنیم. و همین خاطر من از تو بسیار منتدار هستم، بسیار تو را حرمت میکنم. I love you. سلامت باشین. و هر نفری که هنرمنده، هر نفری که یک کاری را کرده و یک کشور معرفی میتوند کند، اون نفرای نه که پس اینترنت میشینن و فقط کلاویاتورشون میبینن و در فکر یک نفر زیان رساندن. حتی میگن که سخن خوب گفتن، یک کامنت خوب نوشتن، این خود الکی ثواب است. بگذار که همه مردم ما به عقل باشن، به سواد باشن و ثواب بگیرن. یک نفر خوشبخت بکنین، یک نفر گپ خوب بگین، الکی ایش شما ثواب میگیرین. برای می سربلند باشن. همه نفرایی که پرابلم دارن و در زندگیشون کمبودی دارن، بگذار که خداوند اونا را هدایت کنه و ای پرابلماشون دور شوه که نشینن یک گپ قبیح و بد بزنن. و همون خاطر سلامت باشن همه مخلصای شما، همه دوستای شما، خانواده شما و همه نفرایی که برای معرفی کردن یک کشور به دنیا آمدن با زحمت زیاد میکنن. سلامت باشید فرزانه جان. من شما را غم نمیدم دیگر. نگفته نماند که ما چخل بگم همه خوشبختیمان، همه آزادیمان، همه آن پیشرویمان وابسته از پیشوای ملت هستیم. ما باید شکرگزار باشیم از پیشوای ملت، از امام علی شریف رحمانوف. ما باید که اینقدر شکرگزار باشیم که به خاطر که مردمایی هست که یک نفس آزاد را آرزو میکنن. ما اینقدر جشن ها، اینقدر خرسندی ها، اینقدر نفس آزاد میکشیم. ما باید از این شکرگزار باشیم. هر کسی که این چیز را قدر نمیکند، هر وطنداری که این چیز را قدر نمیکند، اون ناشکر بنده است. ما باید که همیشه شکرگزار پیشوای ملت باشیم و خدا بگویم، همیشه التجای آن را کنیم که این مردی بهترین را، این پدر ملت ما را خداوند نگهبان باشد که ما خواری و زاری را نبینیم. سلامت باشد. همیشه سربلند باشد، خداوند نگهبانشان باشد. میگن که به وطن نیست غریبی که کند یاد وطن، در وطن بوده به یاد وطن به وطن است. بگذار که مردم ما همه در یاد وطن باشه، در خدمت وطن باشه، در فکر امنیت وطن ما باشه، که وطن ما صلح باشه، آسمان ما صاف و بی‌غبار باشه، فرزندای ما عمری خوب ببینن و در آبادی کشور باشن. سلامت باشید فرزانه جان. خورشید جان، یک سخن دیگر میگویم. ما در تاجیکستان خود هیچ خواری و زاری نمیبینیم، اما یک سخن است. ما اینقدر صاحب تمامی چیز هستیم، این هم به خاطر پیشوای ما است که همه چیز را برای ما مهیا کرده است. اما باز یک سخنی است که بگذار گدا باشم و در خاک وطن باشم. بله، بگذار گدا باشم و در وطن خود باشم. این بهترین سخن است که هر کس باید که در وطن خود مهنت کند، استوار باشد. هر کسی که چقدر مادر را دوست می‌دارد، بعد وطن را دوست می‌دارد. وقتی که مادر خود را دوست نداری، وطن را دوست نمی‌داری. بله. تاجیکستان به پیش، زنده باد پیشوای ملت، زنده باد رئیس شهر ما که اینقدر پیشروی کرده است. رستم امامی. اورا اورا اورا. خداحافظ.
خب سلامت باشه فرزند. شبتون بخیر.